یه چارلی کجایی؟ نمیدونم، واقعا نمیدونم. اوکی. زیر چشام سیاه خستم از خاطرات قدیمی، حس گرفتن قلم ندارم. دوست دارم بچه بشم، با دوستام بگردم دنبال شادی، ولی دوستی شده روی جایگاه فرد. آخه یه آدمی که تنهاست قطعاً یه جایی از قلب شده پر درد. غم براش تموم شده ولی صفحه خاطرات شده براش پر از تراژدی مشکی. جیباش خالیه ولی با این وجود توی زندگیش نداره سختی. راستی هنوز شبا با بیداری سر میکنم، آقا پلیس شبا میخوابه ولی من هنوز پر گریم. مهم نیست بغضم باشه توی گلوم، فشار دیگه نمیخورم، هیچی برام مهم نیست. رها میکنم روحمو، میگم انگار توی جسم مردم. خندیدن ها بهتر شد، سعی نکن بفهمیش، همه شده مفهومی. چاره نمیخوام، خودم میشم برای مشکلام، میشم یه مشکل پر سختی. مرگ برام ساده است، برای همینه هم نمی کنم سلاح گرم. جاودانم با نشگی هایی که برای روزای سختم، برای روزای سختم، برای روزای سختم.